شاید براتون سوال باشه که اینجا کجاست. راستشو بخوای منم نمیدونم، چون از آخرین ویدیو این چنل حدود 1 سال میگذره. حالا اینا رو بی خیال، بریم یکم با هم صحبت کنیم. خب رفقا، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. این ویدیو زیاد که نه، این ویدیو محتوای خاصی نداره و صرفا اومدم بگم که برگشتم به یوتیوب و حالا شاید براتون سوال باشه که اصلا این چنل چیه. خب باید بگم که من از اول اسم چنلم این نبود و چه کاری بود. الان اسم چنلم امیررضا 122 بود و اون موقع حالا من تو آپارات استریم میذاشتم لگ یورو تو آپارات استریم میذاشتم و خب حالا یه ویدیو هم میذاشتم تو یوتیوب، خیلی خب به صورت خیلی عشقی و هر مثلا 2 ماه یه بار من یه ویدیو میذاشم و خب اینطوری چنل یوتیوب پیشرفت نمیکنه و به درد نمیخوره این نوع فعالیت. خب حالا من حدود 1 سالی اصلا حواسم به این که من دارم چی صحبت میکنم نیست، نمیخوام به یارو لوز بدم. اوکی خب خودش افتاد. 1 سال من توی فاز ماینکرافت نبودم و ویدیو یوتیوب هم نذاشتم قاعدتا. خب و الان برگشتم به سمت ماینکرافت و قرار دوباره ویدیو بذارم. یه زمینه جایی که یارو وایچه خودم وایچ شدم، مرسی، تو زمینه بدوارز و حالا پی پی 1.8 این چیزا. و خب حالا تو این 1 سالی که نبودم حالا اکانت پریمیوم گرفتم و خب قدیم اکانت پریمیوم داشتم ولی خب سر این که من لاگین کردم توی تی لانچر و خب تی لانچر هم لانچر زیاد معتبری نیست. حالا خوبه مثلا پلی بدید رایگان همه پلی میدن، من بحثم این نیست. خب اکانت مایکروسافتتون رو لاگین نکنید اونجا، احتمال که 100% اکانتتون بای بایه. من همون روز اول که لاگینش کردم پسورد اکانتم چنج شد، یه هفته بعدش کلا لایسنس اکانتم پرید، یعنی خود اکانتم نپرید، حتی لایسنس جاوا ادیشن نداشت. و خب الان من اکانت گرفتم، داشتون خیلی ترایار داشت، بیا وین کن، آفرین بیا، بلد نیست یه بلاکین ساده کنه، یارو خودشو خفه کرده. از این تغییرات توی 1 سال این بود که اکانت گرفتم. یکی دیگه شم مرسی، چقدر یارو فلک زده است، بعد چه میدونم مرسی خودم چرا باید شدم. یکیش آره این که من اکانت گرفتم بود، یکیشم اسکین ماینکرافت هم عوض کردم. من نزدیک بود دوباره بود شما. من قدیم یه اسکین خیلی چه میدونم خز داشتم که قدیمی شده بود واقعا، مثلا 5 سال پیش از اون اسکین ها یوز میدادن و خب الان اسکین رو عوض کردم. خب اسکین قبلی این اسکین وای این اسکینیه که سمت چپ تامنیل میاد، یه اسکین خیلی قدیمیه، کلا 5 سال پیش اینا رو یوز میدادن. و خب اسکین جدیدم هم اسکینیه که سمت راست تامنیل هستش. خدا نمیذاره حرف بزنم، روانیم کرد. بمیر دیگه. به خدا من تو رو نزنم دیگه این ویدیو من ویدیو نمیشه. چی گفتم اصلا؟ روانی شدم واسه این اسکین جدید من یه اسکین خیلی سیمپل و ساده ایه که خودم باش حال کردم. این اسکینه خیلی معلوم نیست الان،
خب تو تامنیل هستشی. خب خیلی اسکین سیمپل و ساده ایه. بعد قرمز و مشی هم هستش که مثل اسکین قبلی منه. سر همین گذاشتمش، خیلی حال کردم خودم باش. امیدوارم شما هم حال کرده باشید باهاش. حالا تو این یه مسئله دیگه هم که خواستم بگم، توی یه سالی که من نبودم رفته بودم توی فضای چیکار داری میکنی؟ What the hell؟ روانی شدی؟ رفته بودم توی یه فضای اصلا دیگه از گیم و حتی ماینکرافت نبود. رفته بودم گیم MTA GTA سانریاس آنلاین و خب اونجا بودم و اصلا معتادش شده بودم، نمیکشیدم بیرون ازش. حتی تا نیم ساعت پیش هم داشتم پلیش میدادم، ولی خب الان کمش کردم دیگه. واقعا داتایش رو رفتم، چیزی نبوده که توش انجام نداده باشم و خب کامیونیتی زیاد جالبی هم نداره نسبت به ماینکرافت. سر همین من ازش زده شدم و خب دیگه چیکار داری میکنی واقعا. و خب حالا این ویدیو زیاد گفتم، اما اولش هم گفتم ویدیو محتوای خاصی نداره و صرفا جهت اینه که بیام بگم که آقا من برگشتم به یوتیوب و what the hell چون اینطوری بود فایروالش سرور. پینگ من 150 نمیدونم چی شد واقعا. خب داشتمون آخرین تلاشا. امیدوارم طبق چیزی که خودم میخوام عمل کنم و ویدیوهای جالبی بذارم و البته ویدیوهای زیادی. چیکار داری میکنی؟ روانیم کردی یا رو خودش هم اصلا نفهمی داره چیکار میکنه. HP 1 مرسی. قراره ویدیوهای زیادی بذارم، البته با کیفیت. امیدوارم. البته نمیدونم حالا شما میسنجید کیفیت ویدیو رو هوا زدمش. و خب مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کرد. همین کلا خواستم بگم برگشتم به یوتیوب. مرسی واقعا که این ویدیو رو تا اینجا دیدید و صحبتی نیست تا ویدیو بعدی. فعلا خدا نگهدار. بای بای.